العابدین 40 سال داد میکشی. شیرخواره تو بغل زنای مدینه تو کوچه میدید، میشست کنار خاک ناله میزد، ناله. میومد یه ذره گوشت بخره، قصابو میدید رو به قبله میخواد گوسفند و سر ببره، میومد جلو میگو آب دادی بهش؟ آب دادی؟ وای. امت اسلام فقط یه نفر وقت افطار خوشحال نبود، اونم وجود مبارک زین العابدین. سفره مختصر افطارو که مینداختن آب میذاشتن، نمی خود انقدر گریه میکرد که اشک چشمش تو ظرف آب میرید. بعد میفرمود قتل ابن رسول الله عطشان، چگونه آب بخورم در حالی که به سر پیغمبر با لب تشنه کشته شد. چگونه غذا بخورم؟ قتل ابن رسول الله جائع، که پسر پیغمبر رو با شکم گرسنه کشتن.